به نام یاد خدا، خوش آمدید به افغان اکادمی. امروز میاییم عملی کرا را توسط لایو وایر کار میکنیم. پس درس ما را آغاز میکنیم. خب میاییم در کد ما و چی میکنیم؟ یک لایو وایر کامپوننت جور میکنیم. نوشته میکنیم که php artisan make بعد از لایو وایر و بعد از نام کامپوننت ما که برش پست به نام پست یک کامپوننت لایو وایر جور میکنم. میبینیم در قسمت ریسورسز، در ویوز، در قسمت لایو وایر به نام پست یک بلید بر موجود شده و همچنان در اپ در لایو وایر و در قسمت هم به نام پست یک چی جور شده؟ لایو وایر کامپوننت جور شده. خب میایم یک راوت جور میکنیم، برش میگیم راوت کالن گیت و سلش پست. میگیم با سلش پست که رفت بعد از چی کنه؟ اونمو کامپوننت پست بر ما پست کامپوننتش که در لایو وایر هست او را بر ما کال کنه. در قسمت در بالا هم ایره امپورت کردیم. حالا میایم ایره رفرش میکنیم. باید اینجا یک نویگیشن هم جور کنیم که وقتی سرش کلیک شد مستقیم به مو پست ما بره. خب میایم در قسمت کامپوننتس اپ، در جایی که نویگیشن بار ما هست در قسمت کانتر رو جور کردیم. میایم یکی دیگه امیر کپی میگیرم و در پایین پیستش میکنم و ایرم نوشته میکنم که سلش پست. اگر با پست رفت اکتیو شود و همچنان ایره هم پست میکنم و ایره هم پست. درست؟ اگر حالی را رفرش کنیم ببینین حالا که در سر پست کلیک میشه ای به سلش پست میره. خب اینجا ببینین اکتیو ازی هنوز هم درست کار نمیکنه. ای به خاطر ازی است که اینجا باید این سلش ها را از بین بریم. حالا ببینین هر کدامش که اکتیو شوه روشن‌تر میشه. اگر من ایده کم زوم کنم هر کدامش که اکتیو شوه رنگش تیره تر میشه. خب این کار کردیم. میایم در قسمت پست ما و در اینجا چی میکنیم؟ ما یک دیزاین قبلا جور کردیم که دیزاینم از اینجا کپی میگیرم و اینجا پیست میکنم. یک تیبل جور کردیم که تیبل ما تایتل داره، اکشن داره. تیبل ما تایتل داره، کانتنت داره، اکشن داره و این قسمت هم اگر یه رفرش کنیم ببینین یک تیبل بسیار ساده هسته. خب میایم اینجا هم یک تی میگیریم که اکشن هایش اینجا باشه. درست؟ این رقم یک تیبل بسیار ساده جور کردیم. خب حالا چی کار میکنیم؟ اگر ما در دیتابیس ما بیایم در قسمت ببینیم به نام پست ما یک تیبل جور کردیم و در داخل از اون دیتا هست که تایتل و کانتنت داره و اینجا هم میخوایم اینمی دیتا را چی کنیم؟ در قسمت نشان بدهیم. خب به خاطر از اینکه ما دیتا را از دیتابیس بگیریم، در نخست وقتی که لاراول ما کار میکردیم توسط کنترلر ما دیتا را میگرفتیم و با ویو روان میکردیم. اما در لایو وایر ما میتونیم در خود لایو وایر کامپوننت ای کار کنیم. در قسمت میایم وقتی که ما خود ویو روان میکنیم اینجا ما میتونیم که چی کنیم؟ کاما و اری بگیریم و در داخل از این اونمو هر چقدر دیتایی که ما میخوایم به خود بلید ما روان کنیم اینجا میتونیم روان کنیم. ما میخوایم پست تمامش روان کنم و اینجا میگم که پست از مدل پست و تمام چیزها را باید بگیم. اینجا به خاطر که خود مدل پست ما هم به می نام است و این کلاس ما به این نام است، ایره هز مدل پست خودش رینیم کرده. خب حالا میایم چطور ما میتونیم که این دیتا را اینجا نشان بدم. اگر حالا بیایم اینجا رفرش کنیم چیزی را بر ما نشان نمیده. شما میتونید که از این طریقه دیتا را روان کنین و هم میتونید از اون طریقی خود او چیز هم کار کنین. اگر ما بیایم اینجا ایرا کات کنم و اینجا بیایم یک وریبل بگیرم و ایرا تمامش اساین کنم به این وریبل و به جای از این که اری استفاده میتونیم نوشته کنیم که کامپکت و در داخل از این نوشته کنیم که پست. این هم کار میده. یعنی دو طریقه است که شما میتونین این کار انجام بدین. خب حالا میایم در پست چطور میتونم که ما امو دیتایی را که از دیتابیس گرفتیم اینجا نشان بدیم. بسیار ساده. امو کار را که ما در خود بلید لاراول انجام میدادیم اینجا هم میکنیم. چی میکنیم؟ یک فار ایچ میگیریم، فار ایچ و در داخل از اونمو وریبل ما که از اینجا ما ارسال کردیم میتونیم نوشته کنیم پست از پست. درست؟ و در این قسمت میگیم که end for each و اینجا میگیم چی میکنیم؟ اونمو دیتای ما را چی میکنیم؟ نشان میدیم post و اینجا تایتل. درست؟ و اینجا میتونم نوشته کنم که
post content. درست. اگر حال بیایم میره رفرش کنیم ببینن تمام خود دیتای ما آمد. اما اینجا یک مشکل هست که خود کانتنت ما کم زیاد است. میتونیم میره کم مختصر کنم، نوشته کنم که str یک فانکشن PHP است و بعد از اینجا بگیم که words. word میخوایم مثلا میگم 10 word بر ما نشون بده. words باید اسم برش بدم. آره بیاین ببینین چی میکنه که 10 کلمه از این نشون میده و دیگه بعدش رقم نقطه نشون میده که یعنی ادامه داره. خب این کار کردیم، تمام دیتای ما چی شد؟ آمد. اینجا اکشن هم داریم، پس اون باز بتن اکشن هم اضافه میکنیم. این طریقه رید کردن خود چی بود؟ از طریق خود لایو وایر که ما چطور دیتا را از دیتابیس رید میکنیم. تمام مدل میگیریم و با ویو خود وریبل ما را روان میکنیم که دو طریقه داشت. یک طریقه دیگه هم هست که میتونیم استفاده کنیم اما اون طریقه درست نیست. میتونیم مثلا اینجا یک پابلیک وریبل بگیریم که به نام پستس باشه و اینجا یک فانکشن که خود لایو وایر داره که پابلیک فانکشن ماونت هست. ماونت این فانکشن وقت کار میته، وقت او چیز میکنه که شما نو اینمی کمپوننت ساخته میشه و یا هم نو رن میشه. اگر اینجا ما دایم کنم مثلا بگویم که یک چیز مثلا پست، درست؟ این وقتی که اگر بیایم اینجا رفرش کنیم ببینید اولین چیزی که هنوز دیگه چیزا رو نمیاره، اولین چیزی که رن میشه اینمی دایدمپ بر ما میباشه. یعنی این یک عملیه است که شما اگر میخواین که اولین بار پیش از این که خود کامپوننت دان رن شوه میخواین یک کار را انجام بدین، شما میتونین اون در فانکشن ماونت انجام بدین. باز چی میشه که شما مثلا میتونین اینجا بگین که this بعد از posts مساوی کنین اینی مدل ما را که اینجا برش دادیم. درست است؟ اگر حالا این کار کنین باز هم چیز تغییر در این نمیاد. یعنی شما از این طریقه میتونین استفاده کنین اما این طریقه درست نیست. طریقه خوبترش است که شما از طریق از اینجا امی دیتای خود روان کنیم که کامپکت و در داخل از اینمی وریبل پست ما. درست؟ این بود از طریقه رید کردن است. دیگه داریم پاجینیشن. حالا خب ما تمام دیتا رو اینجا لود کردیم، ما میخوایم پاجینیشن، فقط دیتای پاجینیشن یعنی پاجینیت کنم که در هر صفحه دیتای کامرا نشان بده. خب این کارو چطور میکنیم؟ اول میریم پاجینیت میکنیم، نوشته میکنیم پاجینیت خود فانکشن لاراول هست که هر چقدر تعداد ریکارد هایی رو که ما بخوایم اینجا بر ما نشان میده. حالا بیاین ببینید تعداد از این کم شد. خب حالا چطور میتونیم همین لینک هایی از این اونجا نشان بدیم؟ همون طریقه خود لاراول خود ما که میاییم اینجا میگیم که از تمام پست ها را لینکسش بر ما نشان بده و اینجا رفرش میکنیم. خب اینجا پستس هست و اینجا رفرش میکنیم. ببینید تمام پاجینیشن آمد. اما اینجا خود لایو وایر از تلوین CSS استفاده میکنه. باید بگیم برش که از بوتسترپ. اگه شما تلوین CSS استفاده میکنید خود تلوین CSS وقت استفاده کنید دیزاینش درست میباشه. اما ما اینجا بوتسترپ استفاده میکنیم. خب به خاطر از اینکه مشکل حل کنیم میایم در خود لایو وایر داکومنتیشن در بخش اینستالیشن. در بخش اینستالیشن که آمدین این اینجا ببینین یک پابلیک کانفیگریشن داره. شما اینی رو بگیرین کپی کنین و بیاین در ترمینال تا اینی رو پیست کنین. وقتی که در ترمینال تان پیست کردین این در قسمت فولدر، اگر بیاین اینجا در فولدر کانفیگ در اینجا به نام لایو وایر یک چی جور میکنه؟ یک فایل جور میکنه. اگر در قسمت آخرش بیاین، در قسمت آخرش ببینین نوشته است پاجینیشن تیم، در اینجا نوشته است تلوین. این را به جایش نوشته کنین که بوتسترپ. وقتی که بوتسترپ کنین و بیاین اینجا و این را رفرش کنین، صفحه رفرش میکنیم، بازم دیزاین ما تغییر نخورد. باید چی کار کنیم؟ در قسمت پست کامپوننتش بریم و اینجا باید بگیم کی از چی استفاده میکنه؟ از پاجینیشن استفاده میکنه. use with paginate. وقتی که use with paginate شما اینجا اضافه کنین این مستقیم از لایو وایر ایره یوز میکنه و بعد از اون چی میشه که اونمو دیزاینینگ خود بوتسترپ میگیره. حالا ببینید دیزاینش بهتر شد. وقتی که سر پیجا کلیک کنیم اتوماتیکلی چی میکنه که
پیج ها رو بر ما تغییر میده و پاجینیشن هم انجام شد. خب شما میتونید که پاجینیشن دیگه تغییرات درش بیارین. شما اگر بیاین در قسمت و در قسمت مودیفای دیفالت پاجینیشن اینجا اگر اینی کامنت رن کنین، ببینین کامنت رن میکنیم و در خود اینجا میایم در قسمت ریسورسز، در ویوز و در قسمت وندر اینجا ببینین لایو وایر bootstrap.blade.php اینجا ببینین تمام اونمو پاجینیشن ما که هسته اینجا تمام دیتایش هست. شما میتونید که مثلا اگر چیز رو میخواین درش تغییر بیارین میتونین سر دیزاینش در اینجا کار کنین. درست است؟ مثلا اگر ما بخوایم یک چیز از این تغییر بدم، اگر اینجا من مثلا یک استایل برش بدم و اینجا میگم که بک‌گراند کالر برش میتونم مثلا رد، درست است؟ اگر رو لیره سیف کنیم ببینین بک‌گراند کالر از این تغییر خورد. یعنی شما میتونین که از اینجا اگر میخواین دیزاین از این تغییر بدین میتونین که دیزاینش تغییر بدین. خب حالی شد. اگر شما میخواین یک کاستوم نویگیشن جور کنین، مثلا از این فایل ها نمیخواین استفاده کنین، شما میتونین که اگر برین در قسمت، شما میتونین در قسمت یوز کاستوم پاجینیشن اینجا گفته که شما یک فایل جور کنین، در قسمت ریسورسز ویوز یک فایل جور کنین و میتونین اونمو فایل استفاده کنین. مثلا من همین فایل کپی میگیرم و میایم در قسمت ویوز و ایرا پیست میکنم و اینجا نام برش مثلا میمونم که my bootstrap، درست است؟ my bootstrap و یا هر نام دیگه و این رنگش چی میکنم؟ سبز میکنم. حالا بیایم ببینین هنوز هم رنگش سرخ است. ما میخوایم اینمی کاستوم نویگیشن بار را که ما جور کردیم و یا هم پاجینیشن که ما جور کردیم این استفاده کنم. میایم در قسمت پست ما و اینجا برش نام اونمو فایل که اینجا داریم نامش برش میتونم bootstrap، درست است؟ و اگر حالی رفرش کنیم ببینیم این مستقیم اینمی فایل ما را استفاده میکنه که شما میتونید درش هر چی تغییرات نظر به اینمی چیزی که گفته F first page، گفته اگر صفحه اول بود اینی علامش دیسیبل باشه و گفته بعد از او تمام اینی فار لوپ که هست، فاریش لوپ اینی اعداد است که چقدر صفحه ها است و تمامش نشون میده و اینی هم از next page. ببینین هر کدامش نوشته است که این کد next page است و اینی pagination elements است و اینی previous page است که شما میتونید خودتان دیزاین کنین نظر به ضرورت خودتان. خب این بود از Laravel Livewire ریدینگ دیتا و همچنان پاجینیشنش که اگر شما میخواین دیگه هم درباره‌اش بفهمید شما میتونید در داکومنتیشن لایووایر برین و در قسمت پاجینیشن تمام داکومنتیشنش هست که شما میتونید ازش استفاده کنین. درس امروزی به اینجا پایان میرسه. وقت خوش داشته باشین. خدا نگهدار.